امروز 21 هست فبروری 2023 و ببخشید 2024 و مثل همیشه همجوری که میگم توی مارکت میشه و مثل همیشه شروع میکنیم با خبرها آنچین دیتا 24/7 امروز و بعدش هم دیگه خود چارت های بیت کوین، اتریوم، کاردانو و بی ان بی و ایو ببینید مثل همیشه میگم یا نمیشه. شروع میکنیم از طرف خبرهایی که آپدیت هایی که من توی اپل که آی مسیج کوانتوم کریپتوگرافی گرفته و از طرف بلاک چین هم استفاده میکنه و این اتفاق میاد که مردم حالا هک نکنن به مردم چیزاشون دیگه آی مسیجاشون و همینطور پلیس که completely peer to peer باشه. خبر بعدی میاد امروز که شرکت ماینینگ The Crypto Freedom Alliance of Texas امروز داره سو میکنه SEC و چون SEC داره زیادی داره دنبال کریپتو میکنه و این همه مارکت دیگه هم هست و دنبال اونا نمیرن اصلا، همش راجع به کریپتو داره صحبت میکنن، همین داره سو میکنه برای این اتفاق. خبر بعدی میاد از طرف اوپن ای آی و فکر کنم این دیشب بود. چت جی بی تی 4 که بعد ماهانه پول بهش بدی یواشکی یه آپدیت گرفت اما به کسی هم نگفته. بعد به خود چت جی بی تی میپرسیدی و همون فرومش نگاه میکردی که چند تا اتفاقای جدید مده و دیتابیسش رو بزرگتر کرد و خودش داره حاضر میکنه برای سورا که همون تکست و ویدیو هست. خبر بعدی میاد از طرف الیزابت وارن و الیزابت وارن باز دوباره میگه ای انتی مانی لاندرینگ بیلش رو قبول نمیکنه. again it doesn't really matter، مش یک نفره and بعد 50 تا ووت بگیرن. خبر بعدی میاد از طرف Oxford economists who predict that cryptocurrency says quantum economic is next. Again quantum computing quantum این صحبت ها همیشه میاد مشکلی. ببین اگه تو کریپتو هستین میدونی که این صحبت ها موقعی میاد که توی بول مارکت، هیچ وقت تو بر مارکت راجع به اینا صحبت نمیکنن. anyways quantum computing تا سال خدا 3000 انقدر بوده، نه 200 و 100 3000. so 10 more generations forget about it. خبر بعدی میاد از طرف فیوچرز اوپن که میدونیم که آپشنز تریدینگ آخر ماه تموم میشه و مکس پین هم هست که توی 47,000 اگه اشتباه نکنم، مکس پینش هم 24.3 بیلیون هست اما این اتفاق هم نمیشه کسی لیکویدیت نمیشه، همه شورتات لیکویدیت میشن متاسفانه. خبر بعدی هم میاد از طرف توکن پلنت که بدونین این توکن completely scam هست and حالا درسته که با مسی پارتنر کردم. این پارتنرشیپشون اگه نگاه کنین توی اینستاگرام مسی دقیقا 5 ماه 6 ماه پیش بود و از الان دارن چرا صحبتش میکنن نمیدونم. anyways real world asset میذارن اما زیاد چیز خوبی نیست چون ما چند تا تکست مسیج داریم که پرایس های مردم رو ندادن این اتفاق شده براشون. غیر از این امروز SEC صحبت کرده، ببخشید نه SEC Federal Reserve جرام پاول صحبت کرده و راجع به FOMC میتینگ امروز بوده که یه ذره اینفلیشن رفته بالا از دفعه قبلی که ما اعلام کردیم اما این داره میگه هنوز سافت لندینگ هست و داریم یواشکی ایز میکنیم no rate cuts. inflation is easing اما کاشس هستن که اگر باید بکنن انجام میدن. حالا میرسیم که برای 24/7 امروز یه دونه ریفرش بزنن که 2.06 تریلیون هستیم به وقت الان ارزهایی که بالا هستن سیا کوین، فچ، رندر و مبارک باشه برای همه که توی بی ان بی هستن. مثل همیشه همجوری که میگم میشه چون تو گروپمون گفتیم بخرین، به بچه هم گفتیم بخرین، تو یوتیوب هم گفتیم بخرین مثل همیشه
و همینطور داریم میبینیم بولد کوین هم داره پامپ میشه که همون چیز چت جی پی تی اوپن آی آی هست. بعد همون ارزهایی که ریختن رونن، پولیگون و هزار تا دیگه. به وقت الان 4600 تا بیت کوین خرید شده تو این مارکت و تو این چندین روزه 50,000 تا. درسته که صبح زود امروز یه 30,000 تایی فروش زدن. مارکت میخواست دامپ بشه، اما ما به همه تو گروپمون گفتیم چیکار باید بکنین. نگران نباشین، چون یه چیزی که نمیدونین و خیلی این گروپ ها الان بهتون میگن، این گروپ ها هستن که سیگنال میفروشن 300 400 $500 یه مچ میمون خر. ما امروز همه رو شاکی کردیم و گفتیم listen، بلک راک هنوز 89 بیلیون دلار باید هنوز بیت کوین بخره. هنوز عقلت نرسیده که این کیه هسته. 50% دنیا که زمین داره دست بلک راکه. 50%. هنوز اگه اونو نفهمی مثل نمیفهمی، یه میمونی. but anyways، ما اول شروع میکنیم با BNB و از ویدیو قبلی که میتونیم بریم ببینیم. مثل همجوری که میگم میشه تو این مارکت و حسودا حسودی میکنن. میبینیم که تارگت اون موقعی که گفتین که پامپ میشه تا این تارگت، ببین این تارگت ماست. یه تارگت دیگه اینجا داشتیم که گفتیم میرسه به اینجا. حالا already عزیزانی در تایم فریم ماهانه 7% تو سودن، اما میخوام بکشونش توی کوتاه مدت که بدونیم که توی این کوتاه مدت یه روزانه بالای این ببنده زیاد پامپی نمیشه. اگه بالای اینجا ببنده بذار بهتون نشون بدم یه پامپ 2.5% میتونه فردا براش بده. That's about it. اگر اونجا ببنده، اگرم نه یه ریتست 1% داره. And that's it. برسیم حالا دیگه برای بیت کوین، چون بیت کوین الان خیلی جذاب شده. ما الان میخوایم براتون بیت کوین نشون بدیم تو این موقع شب که روزانش دیگه 46 دقیقه دیگه مونده تا روزانه کندل تموم بشه و ما اینو میکشونیم اینجا بهتون نشون بدیم. دقیقا ما از ویدیو قبلی بهتون چی گفتیم؟ بذار من اینو براتون پاپ کنم. گفته بودیم چی؟ گفتیم میریزه به اینجا برمیگرده بالا. دقیقا 2 تا چیز کرد، ریخ به پایین، ارده با کامونو خورد. دومش هم یه yearly های دوباره زد که توی 53,000 دلار زد دوباره. این یه yearly های هست. به وقت الان هم که می‌بینید که خیلیاتون شورت گرفتین و دارین لیکویدیت میشین خوشبختانه، چون ما داشتیم میگفتیم که ما خریدار هستیم هنوز و هیچی بدی نمیدن. درسته خیلیتون دارین اینا رو میبینید، اما اینا رو بیخیال. بذار بهتون بگم شد. اولش کوین بیس لیکویدیتی داره کمتر میشه، دومش هاونینگ داره میاد، سومش داره بلک راک داره روزی 500 تا 1 بیلیون دلار داره میخره. So there you go. ارز بعدی که براتون میگم که اتریوم هست و ما اتریوم رو تو 3,000 دلار دیدیم. مثل همیشه همونجوری که میگم میشه تو این مارکت 3,000 دلار شد زد، یه دونه ریزیستنس پیدا کرد، اما چیزی بدی نیست چون ریتست کانفرمیشن داره میکنه. مهمترین صحبتی که براتون میگم برای اتریوم ماهانه کندله. ماهانه کندل همش باید بالای 2,923 ببنده که چیکار کنه؟ که دقیقا با یه گارانتی 100% 3,283 ببینه به اضافه 3,337 هم نگاه کنه. اگه به اینجا برسه و اینجا رو بشکنه، میاد تو این گلدن گیت که به عنوان 3,000 چا بگیم 3,400 3,400 اوکی و به 40,500. چون اگه این دوتا رو تو اینجا، اگه به اینجا برسه یه هفتگی ماهانه یا چند تا روزانه اینجا ببنده، بالا پایین اینجا میکنه تا بول مارکت واقعی بیاد که قیمت 7,400 نگاه کنه. و ارز بعدی که براتون میارم که ایدا هست و ایدا از اولش ماهانه شروع کنه، اما یه اتفاق دیشب شد که آقای آفر هیز و آقای چارلز هاسکینسون دعوا کردن در توییتر، چون مردم دارن میگن توکنایی که 5 سال پیش وجود شدن و هنوز هستن اونا دیگه چرت و پرتن. و آقای آفر هیز گفته بود یکی از اون چرت و پرتا کاردانا هست و با هم دعوا کردن. بعد اون آخرش شد که آقای آفر هیز داره چرت و پرت میگه و هم داشتم مسخرش میکردن.
حالا برسیم که برای توکن کاردانو چند تا چیز میخوام برای کاردانو صحبت کنم، چون ماهانش یه ذره فرق داره. اولین اتفاقی که برای کاردانو رو نگاه کنیم این W پترنشه. اوکی میبینین؟ اما اگر اینجا ببنده امین ببین اینجا چند تا ریزیستنس اما قوی ترین ریزیستنسش که برای ماهانه از اینجا میاد. سو درست اگر اینجا ببنده میتونه یه پامپ 27%، 28% نگاه کنه. اما این چیزی نیست، اسپشلی که داریم نگاهش میکنیم. مهمترین صحبتی که میخوام براتون بیارم این accumulation زونشه، چون این accumulation زون به کوتاه مدت میتونه نشون بده اگر ما هنوز تو این رنج بمونیم. especially در 3 روزم که میتونم براتون نشون بدم یه چیزی مثل I don't know این پیش بیفته، یه کاپت هندل اینجا بسازه، میتونه یه اتفاقا یه چیزی مثل این بسازه که تارگت بزرگتری هم نشون بده. چون همینطور تو ماهانش که خوبه یه دونه ریجکشن اینجوری بکنه بهتره، حالا برای هم برای لیکویدیتی هم برای پامپ کردن خود. But that's about it everyone برای امروز. امیدوارم که همتون خوب باشین و میبینیم که همینجوری که گفتن توی مارکت میشه. بچه که تو گروپ هم هستن again they're loving it. چیزی بدی نیست. همه تو سودن، همه خوشحالن، همشون لایک میذارن. And that's about it. God bless you all. مثل همیشه. And till next video. Take care now. Bye bye.